سلام دوستای عزیزم. امروز تهران بارندگی شدیدی گرفته. خواستم که ویدیو بگیرم و این پیاده‌روی زیر بارون رو با شما هم به اشتراک بذارم. ما الان تو مرکز تهرانیم، تو چهارراه کارگر و به سمت میدون انقلاب حرکت میکنیم و زیر بارون قدم میزنیم. ساعت الان تقریبا 7 بعد از ظهر. یک ساعتی هستش که بارندگی تو تهران شروع شده، ولی 10 دقیقه است که به صورت شدید داره بارون میاد. واقعا بارندگی خیلی شدیده. حالا نمیدونم توی فیلم میفته یا نه. من همش خودم مواظبم که تو آب نرم، چون واقعا پیاده روها اگه ببینید همش آب گرفته و یک جاهایی هم داره از سمت بالا حالت مثل جوب داره آب میاد توی خیابون و توی پیاده روها. و حالا نمیدونم اگه یه وقتی این ویدیو بد شد دیگه خودتون بدونید که تو چه وضعیتیه. اینجا هم که تقاطع خیابون لبافی نژاده. من تو این ویدیو توضیحات کمتری میدم تا اینکه شما صدای بارون رو بشنوین و از این محیط لذت ببرید.
اینجا هم میدون انقلابه که به نسبت روزهای قبل تو این ساعت 7 بعد از ظهر چه پیاده رو و چه خیابونش به خاطر بارندگی خیلی خلوت‌تره.